سلام، خوش اومدید دوستای عزیز به یه ویدیوی دیگه. توی این ویدیو براتون دوباره شبیه ساز اجرای بازی‌های PS4 جدید آوردم. اسم این شبیه ساز کیتی PS4 هستش که جدیداً اومده برای اندروید و توی این ویدیو ما قصد داریم که بریم روی این شبیه ساز چند تا بازی تست بکنیم، نصب و ستاب اولیه‌اش رو بکنیم و با چند تا شبیه ساز دیگه هم مقایسهش بکنیم، ببینیم که کدومشون عملکرد بهتری داره. تا آخر ویدیو حتما با من باشید. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. تو کامنت ها بنویسید که چه بازی‌ها و چه ویدیوهایی براتون بسازم. لیتس گو، بزن بریم دیگه سراغ شبیه سازمون. خب این آیکون برنامه است، عکس یک کله گربه است. اگه بخوام دقیق اسم برنامه رو بهتون نشون بدم، بذار بهتون نشون بدم. اینجا کیتی PS4، حجمش هم چیزی در حدود 250 مگابایت 230 مگابایت اینقدر میاد و حجم اولیه‌اش اونقدر نیست. میریم وارد شبیه ساز میشیم، ثبت میکنیم تا فایل ها اکسترکت بشن، بعداً دکمه نکست رو میزنیم و میریم مرحله بعدی. خیلی ستاپش خیلی آسونه. اینجا اجازه های لازم رو میدیم و وارد شبیه ساز میشیم. همینقدر. یه محیط ساده و خیلی مینیمال داره. از این قسمت میتونیم لیست بازیامون رو عوض بکنیم، مثلا اینجوری باشه، اینجوری باشه. حالا من همین چیز خودشو میذارم. از این قسمت میتونیم که جی پی یو درایور رو اضافه بکنیم. کسایی که پردازندهشون اسنپ دراگون هستش میتونن اینجا انتخاب بکنن درایور گرافیکی مورد نظرشون رو. اینجا چند تا خودش به صورت دفالت گذاشته، هر کدوم که خواستید میتونید انتخاب بکنید. اگه پردازندتون اسنپ دراگون هم نیستش دیگه هیچی، دیگه از این قسمت کلا بگذارید. و خب من تورن 25 رو انتخاب کردم. اینجا که بازم دوباره بیاین تاچ کانترل هستش، میتونیم که کنترل های لمسی رو که روی صفحه هستن کوچیک بکنیم، بزرگ بکنیم، کاستومایزش میتونیم بکنیم. این قسمت بالام کلی دکمه ها اینجا هستش و سیو رو بزنید ذخیره میشه دیگه. برمیگردیم حالا اینجا دوباره قسمت دیوایس میایم. اینجا مشخصات گوشیمون رو نوشته، مشخصات کامل گوشیمون رو و خلاصه دیگه این شد از این قسمت. چیز دیگه این قسمت نیستش. حالا میام بخش تنظیمات، بخش رون تایم، گیم اینپوت. میتونیم که از اینجا ذخیره های بازی رو پاکشون بکنیم. AI فریم جنریشن هم داره، میتونیم که فریم جنریشنش هم روشن بذاریم که FPS بهتری بهمون بده و VR و GP و این چیزا رو که کاری به کارشون نداریم. قسمت اینپوت هر دستگاهی که وصل کنیم به شبیه ساز اینجا نشون داده میشه، مثلا دوربین و این چیزا. و دیگه ببینیم چه چیزهایی داریم که بتونیم تغییرشون بدیم و مهم باشه. میام بخش جنرال. اینجا یه سری آپشن ها هستش که فکر نکنم نیازی به تغییرش باشه، همون حالت دفالتش بذاریم به نظرم بهتره. آره چیز خاصی نداره. برمیگردیم دوباره قسمت دیباگ که چیزی هم نیست. میام قسمت CPU. از این بالا CPU هم بخش های مختلف خودش رو داره. قسمت اول آفیشیال باکس 64 روی سیف بذاریم یا که روی دفالت بذاریم یا که روی فست بذاریم. روی فست بذاریم احتمال کرشش زیادتر میشه ولی FPS بهتر میده. من میذارم روی حالت دفالت. توربو مودم که روشن باشه، از آخرین توان خودش استفاده بکنه گوشی. بیگ بلاگ هم داره ولی روش که کلیک بکنیم اتفاق خاصی نمیفته. پرفورمنس و کاپابیلیتی و اینجا هم که هیچی نداره، خالیه. بیشتر تنظیماتش روش که کلیک بکنیم خالیه، هیچی بالا نمیاره و اینجا خالیه. آره چیزی نداره اینجا. و دیگه پایینتر که بیاین فکر نکنم پایینتر چیزی داشته باشه، نه چیزی دیگه این قسمت نداره. قسمت رام که هیچی. این قسمت هم که کنترلرها رو میتونیم وصل بکنیم، کنترلرهای فیزیکی. از قسمت امپورت هم که میتونیم بازی امپورت کنیم و این تا چیزا. اینم که هیچی. برمیگردیم از تنظیمات، میریم حالا چند تا بازی اضافه میکنیم به شبیه ساز، ببینیم که چجوری اجرا میکنه. روی علامت مثبت کلیک بکنیم اینجا میاد میتونیم یه فولدر اضافه بکنیم به شبیه ساز، میتونیم که یه فایل اضافه بکنیم. من میرم دونه دونه اضافه میکنم. خب یه بازی اضافه کردم، میریم سراغ بازی دوم. کل بازی‌ها رو اضافه کردم، در مجموع 3 تا بازی به شبیه ساز اضافه کردم. میریم دونه دونه تستش می‌کنیم ببینیم که کدوم این بازی‌ها رو میتونه اجرا بکنیم. بازی اولی که روش کلیک بکنیم یه منو میاد برامون، قسمت آپدیت اینستال آپدیت رو که بزنیم آپدیت بازی‌ها رو میتونیم بهشون اضافه بکنیم. من که فعلا آپدیتی برای این بازی ندارم، برای همین کاری به کارش ندارم. قسمت آپشن هم که بزنیم میتونیم تنظیمات شخصی خود بازی رو براش اعمال بکنیم که این بازی شخصا با چه تنظیماتی اجرا بشه. مثلا فریم جنریشن رو برای این بازی من روشن میذارم و دیگه میریم بازی رو اجرا میکنیم. روش کلیک میکنیم
خب بازی در حال اجرا شدنه. این قسمت بالا رو که می‌بینید فریم ریت و این چیزا رو بهمون نشون میده. از اینجا میتونیم که ببینیم چند FPS اجرا میشه بازی. استاپت، بازی استاپ شد. بازی رو نتونست متاسفانه ران بکنه. میریم سراغ بازی بعدی. بازی لیمبو هستش که اجرا میکنه این بازی رو درست اجرا میکنه و وارد محیط بازی هم شدیم. فقط FPS بازی خود کمتره. اگه رزولوشن بازی رو یه خورده بیاریم پایین‌تر و تنظیمات شبیه ساز رو بچینیم دقیق، شاید FPS بهتری هم بهمون بده، ولی فعلا همین FPS رو با تنظیمات دفالت میده. نسبتاً خوب داره اجرا میکنه دیگه. باگ گرافیکی چیزی نداره، فقط FPS خورده پایینه. از این قسمت هم که بزنیم توی بازی یه سری منو برامون میاره که میتونیم تنظیماتشون رو عوض بکنیم. خب من استاپ میکنم بازی رو، از بازی میایم بیرون. خب اومدیم سراغ بازی سوم، بازی کریمسون لند. منتظر بمونیم ببینیم که این شبیه ساز میتونه این بازی رو اجرا بکنه یا نه. فعلا که گرافاش اومده. استاپت. این بازی رو نتونست اجرا بکنی. از 3 تا بازی مجموعاً یکی رو اجرا کرد ولی 2 تا دیگر رو نتونست اجرا بکنه. حالا میریم روی شبیه ساز شیپ PS4 مون. هر 3 تا بازی رو اضافه کردم با تنظیمات دفالتش. میخوام ببینم که بازی‌ها رو کدومشون میتونه اجرا بکنه، کدومشون رو نمیتونه اجرا بکنه. استاردر ولی اولین بازی این بازی رو نمیتونه اجرا بکنه. میریم سراغ بازی بعدی، بازی لیمبو. بازی لیمبو رو میتونه اجرا بکنه ولی پت میزنه، نمیدونم چرا. نوشته روی لودینگ بازی پت میزنه. بازی سوم بازی کریمسون لند اومدیم، ایرور داد بهمون ولی بازی رو اجرا میکنه. بله بازی کریمسون لند رو که شبیه ساز قبلیمون نتونست اجرا بکنه، این شبیه ساز اجرا میکنه. اولش ایرور داد ولی بازی رو اجرا کرد. خب بریم سراغ بازی ببینیم که چه جوری بازی رو اجرا میکنه. احتمالاً این بازی رو با FPS خوب اجرا بکنه چون که بازی زیاد سنگینی نیستش. خب بازی شروع شده، بزن بریم. FPS بازی که کاملا اوکیه، فقط اینو نمیدونم از کجا تیر باید شلیک بکنیم به زامبیا. وای خوردنم، همین اول کار تموم کردن، خوردن تموم شد. از کجا؟ از اون بالا تیر شلیک میکنه. خوردنم. خلاصه این بود از تست شبیه ساز کیتی PS4 مون. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. چند تا بازی روش تست کردیم. از 3 تا بازی یکی رو اجرا کرد، 2 تا رو اجرا نتونست بکنه. ولی شبیه ساز شیپ PS4 مون که قبلا هم ویدیوشو گذاشته بودم، از 3 تا بازی 2 تا رو اجرا کرد، یکیش رو فقط نتونست اجرا بکنه. امیدوارم که خوشتون اومده باشه از این ویدیو، از این شبیه ساز. خداحافظ تا شبیه ساز و ویدیوی بعدی.